ما جلسه گذشته در مورد بارکلی صحبت کردیم، جورج بارکلی، و یه سری بحثای اصلیمون رو در واقع مطرح کردیم در مورد بارکلی و بخشهایی از این کتاب رساله در اصول علم انسانی یا رساله در اصول دانش بشری، دانش انسانی رو خوندیم با هم دیگه. اون فصل اولش رو که اصل ماجرا بود برای ما و یه حدی با ایده‌های کلی بارکلی آشنا شدیم، فقط نکته‌ای که داشت اینه که بحث رو نصفه ول کردیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه بیشتر یه بچه سلبی داشت، ماجرای بحث‌های ما، و در انتها رسیدیم به یه سطحی از سولیپسیسم. یعنی به مرور بارکلی نشون داد که جهان خارجی تصورات قبلا داشتیم در موردش درست نبوده، مفهوم انتزاع، علوم انتزاعی رو زیر سوال برده، گام به گام در واقع مادیت جهان رو زیر سوال برد، به مرور رسید به اینکه جهان هم ذهنیه، و در نهایت رسیدیم به یه چیزی که ما گفتیم شد اوج سولیپسیسم بارکلی. یعنی که همون قاعده خودش که اس اس پرسیپی یا همون وجود داشتن ادراک شدن است رو به نحو رادیکال نشون دادیم، و تا اونجا که بحث کردیم در واقع بارکلی خیلی سوبژکتیویسته دیگه، به این معناست که آقا من هر چیزی که حس کنم، حس تجربی کنم وجود داره، اگه نکنم وجود نداره، چون ماهیت یک چیز باید تجربی به تجربه حس میشه. اما گفتیم این کل ماجرای بارکلی نیست، و بارکلی اینجا یک چیزی رو وارد ماجرا میکنه، یعنی خداوند، که کل بحث رو یه دفعه تغییر میده. یعنی اگه یه چیزی رو من حس نکنم، یه خدایی هست که داره اونو حس میکنه، و بعد اینجوری از اون سولیپسیسمش خارج میشه. بند 29 رو با هم خوندیم و بند 30 هم باز همینطور در مورد طبیعت صحبت میکنه، حتی بازی کم شبیه دکارت وضوع و تمایز، وضوع و فعالیت رو نسبت میده. ولی به هر حال میگه ما حتی قوانین طبیعی میتونیم داشته باشیم، بر اساس چی؟ بر اساس قوانین اون ذهن اون کسی که اونجا هست و در واقع همه جا حاضره، و اون روح کلی، یا به قول خود بارکلی یونیورسال اسپریت. و این دو بند آخرمون در جلسه گذشته اینا رو میخونیم، و بعد دیگه جنبندی بارکلی رو بر اساس این در واقع 6 تا بند انجام میدیم، این 6 تا تیتر. خب بند 32 میگه که داره خدا رو توضیح میده دیگه. معهازا این دستگاه پایدار و منظم که آیتی است هویدا بر کمال رحمت و حکمت عقل کل و مدبری که قوانین طبیعت آثار مشیت اوست، افکار ما را چنان که باید به سوی خلاق خود دلالت نمی کند، بلکه در جستجوی علل ثانوی حیران و سرگردان می سازد. مدل طبیعت جوریه که ما رو سوق نمیده به سمت خلاق خودش یا همون خالق خودش، author of nature، خالق طبیعت. طبیعت جوریه که ما رو حیران میکنه تو این فیزیک سطحی، تو این خودش هم میگه دیگه علل ثانویه. همه یه علل فیزیکی برای بارکلی دیگه دست خداست دیگه، همه اینا ثانویه هم. علل اولیه اون قدرتیه که حالا هم به درمایش صحبت میکنیم برای بند دو اینجا قرار هر دو سلمات شد. زیرا وقتی میبینیم که پاره ای از ادراکات حسی همیشه متعاقب مفهوم‌های دیگر در ذهن ما حاصل می‌گردد و قطع داریم که تعاقب این مفاهیم ناشی از عمل خود ما نیست، فوراً تصورات خیش را صاحب قدرت و فعالیت می‌انگاریم و پاره‌ای از آنها را علت برخی دیگر می‌شماریم، در حالی که هیچ چیز از این محال‌تر و نامعقول‌تر نیست. میگه وقتی که ما نمی‌دونیم پشت این ماجرا چیه، فکر می‌کنیم این تصورات ما علت هم دیگه، یعنی چیزی اصلا علت و معلول که ما می‌سازیم، در واقع داریم بین چیا می‌سازیم اینو، بین تصوراتمون، چون چیزی پشت تصور نیست، وجود یعنی تصور دیگه، و این محال و نامعقوله. مثلا چون ملاحظه کردیم که هنگام رؤیت یک شکل مدور نورانی، حالا خورشید، تصور یا احساسی که آن را گرما مینامند در حس لامسه ما حادث می‌شود، چون این نتیجه می‌گیریم که خورشید علت حرارت است. ما احساس کردیم ما تصور خورشید داریم، تصور گرما داریم، بعد میگیم هر وقت تصور خورشید داشتیم تصور گرما داریم، بعد بلافاصله شیفت پیدا می‌کنیم به ابجکتیویته، میگیم که خورشید گرم میکنه، ما همچین حقی نداریم، بخاطر که در ساعت تصورات که تصورات علت هم نمیتونن باشه. به همین نحو هنگامی که حرکت و تصادم دو جسم را مقارن با سر و صداهای ادراک میکنیم، اینها را معلول آنها میپنداریم. و بند آخر میگه که تصوراتی را که خلاق طبیعت
بر روی حواس ما مترسم میکند اشیاء واقعی گویند. پس چیه به اون چیزی که بهش میگن اشیاء واقعی؟ اون تصوراتیه که حالا خلاق طبیعت بر روی حواس ما مترسم میکنه، بهش میگم اشیاء واقعی، real things. یعنی واقعا اشیاء بس اون چیزی که بهش میگن شیء واقعی چیزی نیست جز اون تصوراتی که از اون ور اومده و تصوراتی را که در مخیله متمثل می‌گردد و از حیث ترتیب و ثبات و قوت به پایان‌ها نمی‌رسد مخصوصاً به نام تصورات یا عکس‌های اشیایی که می‌نمایند و منعکس می‌سازند می‌خوانند. داره تمایز قائل میشه بین چی؟ بین اون چیزی که ما تخیل می‌کنیم و اون چیزی که اشیاء واقعی. ما قبلا تمایز تو رئالیست تقریباً روشن بودی، می‌بینیم تخیل اینجاست تو ذهن، اشیاء واقعی اون بیرون اوبجکتیو، این سوبجکتیو. ولی وقتی الان ابژه‌ای نداریم، هر دوش سوبجکتیو، فرق تجربه عینی یا اون چیزی که میگه اشیاء واقعی میگویند این است که اون از در واقع خالق طبیعت اونو در ما نهاده یا هر چیزی، ولی از این طرف این چیزایی که در واقع ما داریم یعنی از تخیل اومده، اینایی که ما خودمون ساختیم. حالا سوال اصلی اینه که خب تفاوت اینا رو ما چجوری میتونیم تعیین کنیم؟ میره سراغ چی؟ شدت و ضعف. میگه که از حیث ترتیب و ثبات و قوت به پایان ها نمیرسن. مثلا شما همین الان دارین منو میبینید یا مثلا دارین تخت رو میبینید، خیلی یه تجربه شدیدیه. ولی وقتی چش سلام علی اینور میکنم به اون تخت فکر میکنم، تجربه‌ام خفیف‌تر میشه. راه دیگه ای نداره کسی که سوبژکتیو فقط قرار نگاه کنه به جهان، یعنی یک بودیش کرده. تمایز بین سوژه ابژه رو تو ساعت سوبژکتیویته بعد از حیث بر اساس شدت و ضعف بسنجه، کاری که یوم هم کرده دیگران هم میکنن. لیکن اون حسیات یا صور حسی هم هر قدر زنده و متمایز باشند باز تصورند، یعنی در ذهن موجودند و به وسیله آن ادراک میشوند. چون حتی خود اونایی که در مستقیم میبینیم باز تو ذهنند، یعنی تصورند. صور حسی همون تصورات را واقعی تر، یعنی قوی تر و واضح تر و منظم تر و مرتبط تر از مخلوقات ذهن میدانند. لیکن این دلیل بران نیست که آنها در خارج از ذهن موجود باشند. خب ولی کدوم ذهن؟ اما تبعیت آنها از نفس یا جوهری متفکر که آنها را ادراک میکنه از این جهت کمتر است که تحریک آنها به اراده روح دیگر و قادرتری است، اما خدا. محض آنها هم جز تصورات چیزی نیستند و هیچ تصوری چه ضعیف چه قوی ممکن نیست در خارج از ذهنی که آن را ادراک میکند موجود باشد. این بخش آخر بند آخر فصل اول این کتاب که بحث اصلی ما بود. ما از همینجا با سوق پیدا میکنیم به یک جور صورت بندی اندیشه بارکلی. و اگه بخوایم یه چند تا نکته بگیم یا چند تا عنصر اصلی اندیشه بارکلی بگیم، از همین بعد دو بند آخر که الان خوندیم می‌خوایم بریم سراغ اون ایده اصلی خودمون، یعنی ایدئالیسم بارکلی، که اصلا ایدئالیسم بارکلی به چه معناست. به نظرم الان تو ذهن شما تا یه حد زیاد از بحث‌های جلسه پیش همین مسئله روشن هست که بارکلی داره چی میگه. خیلی هم بحثش پیچیده و عجیب و غریب و غیر قابل فهم نیست که ما هی بخوام بیام تفسیرش کنیم. حالا بعد بتونیم بیان انسجام نسبیش ببخشیم و بعد ببینیم چه کمکی میکنه به بحث‌های مراحل بعدمون. پس اینجا ما وارد بحث از ایدئالیسم بارکلی شدیم. پس وقتی ما میگیم ایدئالیسم بارکلی الان میدونیم یعنی چی؟ یعنی هیچ چیزی غیر از ذهن نیست، هیچ چیزی خارج از ذهن وجود نداره، امکان وجود پیدا نمیکنه. ولی در واقع میبینیم که این ایدئالیسم، ببینید بارکلی در واقع نمیگه که هیچ چیز خارج از ذهن من نیست، میگه هیچ چیزی خارج از ذهن نیست. ذهن یه امر کلیه، همه جا حاضره، حالا اسمشو خدا میذاری هر چیزی. ماهیتا شما میبینید که فرقی نکرد فلسفهش با فلسفه رئالیستی از حیث مبنا. درسته ماده رو قبول نداره، میگه همه چیز ذهنیه، ولی به هر حال این که اونجا ذهن دیگه ای هست و معیار ما اون ذهنه که بیرون از ذهن منه، این خودش باز یه دوگانه‌ای بین ذهن من و اون ذهن ایجاد میکنه. یعنی اگه من بخوام به بارکلی طبق اون درکی که من خودم از ایدئالیسم دارم و اینجا هم تبیینش کردیم، یعنی اگه اصالت رو در تعریف ایدئالیسم بدیم به استقلال ابژه از سوژه، اینجا باز استقلال ابژه از سوژه است. ابژه از ذهن استقلال نداره ولی از ذهن من استقلال داره. اون ذهن یه ذهن جای ابژکتیویتر رو میگیره. بخوام خیلی روشن بگم، بارکلی ایدئالیست نیست بلکه یک رئالیست روحانی، یک رئالیست ذهنی. یعنی اون بیرون یه چیزی هست واقع مستقل از ما ولی تو ذهنه. این خیلی نکته مهمه که بعدا دیگران، حالا کانت و اینا بعدا در مورد این حرف میزنن.
در واقع مسئله نیست که چیزی بیرون از ذهن منه، مسئله که چیزی بیرون از ذهن من نیست، مسئله که چیزی بیرون از ذهن به طور کلی مساوی جوهر نیست. پس بارکلی واقعیت رو نفی نمی‌کنه، بلکه واقعیت مستقل از ذهن و واقعیت غیر ذهنی رو، حالا غیر روحانی رو نفی می‌کنه و به همین دلیل هم هستش که یعنی ماده رو نفی می‌کنه. حالا حتی ماده رو هم نفی می‌کنه، ما قبلا دیدیم به خاطر انگیزه‌های الهیاتیش در نهایت خیلی هم براش اونقدر ماده مهم نیست. ببینید الان نقل قول می‌خونم از سه گفت و شنود که یه جایی میگه آقا اصلا تو خیلی خیلی، چون همه تا میگیم نفی ماده، همه میگن طرف شکاکه، نمیم فلان و فلان، این میگه الان نقل قولش رو میخونیم، حالا با خود اسم خیلی مشکل نداره، اصلا خواستیم میتونیم نام ماده رو هم حفظ کنیم. ببینید همین انتهای سه گفت و شنود که دو نفر هیلاس و فیلونوس دو نفر با هم گفتگو میکنن، اون هیلاس در نهایت فیلونوس نماد یه جور سقراط، نماد خود بارکلیه دیگه، داره تو این گفتگو با طرف مقابلش بحث میکنه، خب به هر حال اونم کم میاره آخرش رو میپذیره. به هر حال یه جایی تو اواخر بحث گفت و شنود سوم هیلاس به فیلونوس میگه فیلونوس باید اقرار کنم که هیچ چیزی بیش از همین اشتباه در مسئله مانع از موافقت من با تو نشد. کل این بحث که این گفتگویی که بین اینا انجام میشه، هیلاس در واقع یه آدم مخالف بارکلی نیست، یه نماینده عقل سلیم، نماینده مردم، میگه آقا این حرفا چی میزنی، مگه میشه ماده نباشه؟ بعد بارکلی به مورد باش بحث میکنه، نمیخواد بگه تو اشتباه میکنین، میخواد بگه من اونی که فکر میکنی نیستم، اون نتایجی که از حرف من گرفته میشه این نیست. آخرش دیگه هیلاس به خود بارکلی در واقع، یعنی به فیلونوس جواب میده که باید اقرار کنم هیچ چیزی بیش از همین اشتباه در مسئله مانع از موافقت من با تو نشد، زیرا در وادی نظر نفی ماده از جانب تو برای شخص من چنین نموده شد که تو اشیایی را که می‌بینیم و احساس می‌کنیم انکار می‌کنی. وقتی کسی ماده رو نفی می‌کنه، آقا اینجا چیزی وجود نداره، توهمه. ولی پس از تأمل معلوم می‌شود که چنین نیست. پس چه می‌گویی اگر نام ماده حفظ شود و بر امور محسوس اطلاق گردد؟ ما اصلا میگیم آقا اسم این جنس این ذهنه، ولی بهش میگیم ماده، چه اشکال داره اگه مردم حساسن به این کار را میتوان انجام داد بدون اینکه تغییر در نظر تو حاصل شود و از من بپذیر که این برای جلب اشخاصی که از بدعت در الفاظ بیش از تغییر در افکار وحشت دارند وسیله خوبی خواهد بود. یه مطلقی هم انداخته در زبان دشمنش، از کسانی که از بدعت در الفاظ بیش از تغییر در افکار وحشت دارند. مردم اکثر اینجوری هم دیگه واژه ها بیشتر میترسن تا از خود عقایدشون. این خیلی طرف برام براش مهم نیست به خدا اعتقاد داره یا نداره زندگیش، ولی میگه خدا اعتقاد میپره، این واژه ها بیشتر حساسن بهش تا واقعیت. بعد اون فیلونوس جواب میده، میگه با کمال میل اگر میخواهی لفظ ماده را نگاه دار و متعلقات حس اطلاق کن، به شرط آن که هیچ گونه تقرری جدا از ادراک شدن با آنها نسبت نده. پس ببین حتی ماده هم مسئله نیست برای باقی، مثلا اینکه شو اصلا بگین بگو ماده اشکال نداره، این ما که میگیم ذهن اصلا به اسمشو بذار ماده اگه حساسیت وجود داره. و حالا باز این بس ادامه داره، حالا ما کاری بهش نداریم. یا مثلا یه نقل قول دیگه همین تو همین گفتشین لیست بم بخونیم، میگه که خود فیلونوس داره میگه، میگه که به این معنا وجود جوهر مادی را انکار دارم، یعنی منکرم مثلا، اما اگر مراد از جوهر مادی همانا جسم محسوس یعنی چیزی باشد که دیده و لمس میشود و مردمان غیر فیلسوف هم جز این اراده نمیکنند، در آن صورت من هم از تو و هم از همه فیلسوفان به وجود آن بیشتر اعتقاد دارم. اگر امری باشد که عامه مردم را از نظریات من روی گردان سازد، همین است که به غلط مرا منکر واقعی بودن اشیاء محسوس میپندارم. ولی چون در واقع تویی که مرتکب این انکار میشوی و نه من، میگه شما که به ماده اعتقاد دارید مستقل، شما دارین واقعیت رو انکار میکنید، لذا اعراض آنها از نظریات توست نه از آرای من. پس من تصریح میکنم که به همان اندازه که نسبت به وجود خود مطمئنم، نسبت به موجود بودن اجسام یا جوهرهای جسمانی یقین دارم، ولی در ساعت تصور در نهایت. پس میبینید که حتی اینج اینم باز یک تصدیقی میشه در دفاع از اون روکر که من گفتم بارکلی ایدئالیست نیست به اون معنا، یه جور رئالیسم روحانیه. میگه حالا اگه ماده رو روحانی فرض میکنی یا شکل ذهنی بهش میبخشین هیچ اشکالی نداره. خب وقتی ما میخوایم در مورد ایدئالیسم رئالیست بودن بارکلی صحبت کنیم، یه نکته هم من باید لازم بگم. ببینیم ما الان در تاریخ فلسفه چند ترم با هم دیگه بودیم، فکر کنم این ترم هفتم یا هشتم باشه، یعنی نزدیک 2 سال میشه دیگه. از ابتدای تاریخ فلسفه میگفتیم رئالیسم ایدئالیسم، اما با اون تعریفی که الان از ایدئالیسم ارائه دادیم همیشه هم دادیم، تا حالا ایدئالیستی ندیدیم. هر کی اومده گفتیم آقا اینم ایدئالیست نیست،
چون قراره به از سن بعد وارد کانت بشین و حال بعدش هم میگیم اونم ایدئالیست نیست بچه من حالا به اون میرسه. حتی تو کنکور اگه دیدیم من بچه هم میگم بزنی کانت ایدئالیست ها اون، ولی اونجا به دلایلی ریالیست. در واقع اون معنی از ایدئالیسم که من مد نظرم هست والا خب هستون سنت فکری که من میفهممش در واقع هگل و نیچن اون ایدئالیسم های راستین، ایدئالیسم که به معنی دقیق کلمه ایدئالیسم هم از اصول ایدئالیسم تخطی نمیکنه که الان واردش نمیشه. نکته اینجاست که خب اون ایدئالیسم چی حالا که این باقی هم نیست اون و ما هنوز نتونستیم صورت بندی ازش ارائه بدیم. یکی از جاهایی که حالا قبل از اینکه ما بخوایم فیلسوفان بعدی رو در موردشون درشون حرف بزنیم، یکی از جاهایی که به نظرم مهمه برای ما که بفهمیم ماجرا چیه، نظریه صدق. یعنی نظریه صدق تا یه حدی تعیین میکنه که ایدئالیسم تمایز ایدئالیسم از رئالیسم رو تعیین میکنه. البته واقعا به یه معنا روشن کننده خیلی چیزاست. نظریه صدق رئالیستی همیشه گفته مبتنی بر مطابقت. خب به این معنا افلاطون هم رئالیسته چون مبتنی بر مطابقته با یه چیز اون بیرون. حالا اینجا نیست اونجاست. ارسطو هم مطابقته، جمع دکارت هم مطابقته، خود اسپینوزا یادتون باشه صراحتا میگه مطابقت. دکارت خودش بحث وضوع تمایزی که میکرد بحث مطابقت پیش میکشه تو تعامل چهارم. حالا در بارکلی آیا ما مطابقت داریم یا نه؟ اگه مطابقت نداریم چی داریم جاش؟ آلترناتیوی دیگه در مقابل مطابقت چیه؟ یکی از دم دسته تریناش کوهرنسیه به جای کارسپاندینگ. کوهرنسی یعنی انسجام. ما چیزی رو نداریم و بیرون باهاش مطابق بکنیم حرفمون رو، ولی خود حرفمون باید به خودش انسجام داشته باشه. این اولین بارقه از معیار صدق ایدئالیستی. یعنی تو ایدئالیست ملاک صدق انسجامه؟ فعلا هنوز باید بریم جلوتر ببینیم چیه ماجرا، ولی انسجام به این معنی، یعنی شما وقتی معیاری بیرون از سوژه نداری که بری باش مطابقت بدی، اون وقت باید خود سوژه داشته‌هاش با خودش متناقض نباشه. این گام اول. حالا بذار بریم گامای بعدی، بعد بریم تو فیلسوفای بعدی ببینیم چجوری میشه این گامو بسته. بعضی از شاره ها اشاره کردن به غلط که بارکلی در واقع یه همچین چیزیه، یا ببینیم ما یه معیارهای دیگه هم داریم دیگه، مثلا یه اشکالی از معیار مطابقت داریم، مثلا یه شکلی از مطابقت داریم که بهش میشه گفت مطابقت اعتباری. یعنی چیزی نیست اون بیرون که ما باهاش بخوایم بسنجیم، ولی روایت های مختلفی از اون چیز هست اون بیرون از طرف سوژه های دیگه که حرف ما باید جواب بده، حرف ما باید با اون روایت ها مطابق باشه. مثلا مثل معیار ما برای چه میدونم برای عاقل و مجنون بودن در یک جامعه، هیچ معیاری نداریم راجع به مجنون بودن که اکثریت مردم جامعه رو میبینیم میگیم اینا عاقلن، اون اقلیت هر چه غیر از اینا باشه میشه مجنون دیگه. مثلا من الان فرض کنم اینجا یه آدمی رو ببینم، میگم آقا اینا یه آدمی اینجوری هم کت شلوار آبی پوشیده داره با من حرف میزنه، آره دیگه همه. حالا اگه همه شما ببینید من نبینم چی؟ اونم چیزی نیست. آره دیگه بازم من بستری میشم. یعنی چه مگه من فقط ببینم هیچکوم نبینید. اگه همه ببینید من نباز در صورت من بستری میشم. فارغ از اینکه اینجا کی هست. خب اینو بهش میگیم روکت اینتر سابجکتیو. یعنی اینتر سابجکتیویته یعنی بین الاذهانیت تعیین میکنه که چه چیزی هست. خواهیم دید که در نهایت یه شکلی از هم تو هگل هم تو نیچه به یه شکلی از اینتر سابجکتیویته میرسیم با اشکال مختلف البته مبانی مختلفی داره، اصلا مفهوم سوژه اونجا تغییر میکنه کاری روش نداره. اینجا مثلا نواک توی همین کتابش که راجع به بارکلی نوشته صراحتا اشاره میکنه که به اینکه اصلا بارکلی به یه معنا به این معنی که اینجا داریم اشاره میکنیم ایدئالیسته. ببینید میگه که صفحه 58 همین ترجمه فارسی میگه بارکلی با مردود شناختن هر گونه تفاوت ماهوی میان تصورات و اشیاء واقعی همین نمیتوانست حقیقت رو در ارتباط آنها جستجو کند، یعنی نمیتوانست مطابقت رو معیار قرار بده. معیار او درباره حقیقت کاملا ایدئالیستی بود. صراحتا میگه تصورات در ذهن من اگر مشابه تصورات همگنان من باشن حقیقی هست. بعد شروع میکنه عینیت و اینا همه میره کنن. اما مسئله که بارکلی واقعا اینو نمیگه. بارکلی کجا کجا اصلا دنبال اینتر سابجکتیویته است؟ بارکلی به صراحت میگه آقا یه دونه یه چیزی اون بیرون هست که معیار همه ما هست. ببین الان مثلا بخوام از این برشم برم مثلا دنسی میخونم نقل قول که دقیقاً نقطه مقابلش میگه بارکلی نیز میخواهد از نمونه های اصلی سخن گوید. با این نفس سخن گفتن امکان مییابد که فوراً بگوید نمونه های اصلی تصورات ما همان تصورات ذهن خدا هستند. پس بارکلی هم در از نمونه های اصلی صحبت میکنه، یعنی بارکلی هم در نهایت ملاکش مطابقته، معیار صدقش از جنس رئالیستیه. پس به همین دلیل بارکلی هم
رئالیسم، ولی رئالیسمی که یه نوع رئالیسمی که باکی بهش قائله، رئالیسم روحانی، رئالیسم یه جور رئالیسم ذهنی. سوال یه نفر سوال بشه. این رابطه هگلیت رو کلا زیر سوال می‌بره، در چارچوب تصورات می‌پذیره. رابطه هگلیت. خب ببینیم ما فیزیک بارکلی آیا فیزیک رو به رسمیت می‌شناسه؟ بله. اما در نهایت دو نوع علت داره. یه علت در طول، یه علت در عرض. اون علت همه جهان، علت همه موجودات جهان خداوند. به خاطرش به خاطر زامن اینا، حالا اینکه هم در موردشون چیزایی میگیم خیلی کوتاه. اینا رو حفظ می‌کنیم. اما آیا خود اینا با هم دیگه ارتباطی دارن؟ ما تجربه‌ای داریم که اینا با هم ارتباط دارن. چرا؟ به خاطر اینکه طبیعت، همین نقل قولیم الان بارکلی خوندیم، طبیعت یک نظام منطقی به ما ارائه میده. به خاطر اینکه اون کسی که حالا اون پشتش و همه رو داره میاندیشه، حالا حکیم و فلان حرفا، به همین دلیل ما میتونیم فیزیک داشته باشیم، ولی علل فیزیک علل واقعی نیستن، علل ثانویه. ببینید خیلی شبیه نقل قول، الان میخونم یکم جلوتر نقل قولشو میخونم. بارکلی جای شبیه مالبرانش، یادتون باشه مالبرانش چی میگه؟ میگه آقا من میخوام دستمو تکون بدم، اراده میکنم دستمو تکون بدم و دستمو تکون بدم. خب ما میگفتیم من اراده میکنم، علت اینکه دستمو تکون بدم. مالبرانش میگه نه، من اراده میکنم، در واقع از خدا دعا میکنم، خدا لطفا دستم رو تکون بده، اونم چون خوبه مستجاب الدعوه فلان اجابت میکنه، من دستمو تکون میدم. علت اینکه من دستمو تکون میدم در واقع اونه، ولی من فکر میکنم که خودمم، به خاطر اینکه نمیدونم این ماجرا. حالا اون خیلی دیگه تولد در واقع خیلی در واقع چیش میگه کلامیه اون بحثی که مالبرانش میکنه، خیلی وقت بهش میگن فیلسوف نیست، ولی بارکلی اینجا اینو به یه شکل دیگه میگه. این نقل قولی هم میخونیم که شبیه مشخص میشه. اما شما در اون چیزی که خارج از ذهن ما هست و معیاره، اون اوج هست یا ما؟ نظر بارکلی اون چیزی که خارج از ذهن ما هست، اون اوبژه هست. اوبژه که تصوره منه، اونم اوبژه. نه نه، اوبژه که تصوره منه. دیگه لحظه بایست، این الان من این ماجیک رو میدونم، این ماجیک اوبژه منه. این ابژه من کجاست؟ از جنس ذهن. خب یعنی توی ذهن من به مسابقه تصور قائل شده. خب حالا سوال شما رو اینجا بپرسید، اون خدایی که داره مثلا اینو درک میکنه، یعنی این به این معنا در ذهن اون خداست، خب اون خدا چی الان؟ سوال شما چیه؟ همین، میگم اون از جنس ذهنه. اونم از جنس ذهنه، چون چیزی غیر از جنس ذهن بودن وجود نداره. ولی اون جوری که اون از جنس ذهنه با اون جوری که این از جنس ذهنه فرق داره. اینم الان دارم باهاش صحبت میکنم، یه چیزایی باید بگم. نه نیستش، گفتیم که بله معیار اولین گام برای خروج از معیار صرف مطابقت انسجامه که فیلسوفای، ولی ما خواهیم دید که انسجام کار ما رو فقط راه نمیدازه. ولی به هر حال یعنی میخوام بگم که ما هنوز از ایدالیسم، از رئالیسم خارج نشدیم. باقلی هم هنوز تون گفتمان، هنوز وارد گفتمان انسجامی نشد. مثلا در کانت در یه حوزه هایی ما میبینیم معیار صرفش انسجام میشه بسراحت، ولی خب باز حالای بحثایی هم میشه در موردش. خب اینم از بحث ایدالیسم و بارکلی که میشه باز بحث کرد، در موردش به بحث‌های مفصلی رو ادامه داد، ولی مسئله بسیار مهم برای ما همینه که نظر صدقش به ما نشون میده که این بارکلی کجا در واقع قرار داره. خب در کنار این ماجرا در مورد ایده خدا صحبت می‌کنم، چون الان سوال شده بود. ببینید یه بحث در مورد کارکرد خداست. قبل از اینکه اصلا خدا بحثش چیه فلان، خدا این کارکرد داره. خدا ضامن تصورات، خدا ببینه، خدا هم کارکرده هستی شناسانه داره، هم کارکرد معرفت شناسانه. حسیس معرفت شناسانه یه زامن تصوراته، این کاری که دکارت میکرد با خدا. اگه اون باید باشه فریبکارم نباشه، از اون حرفا و از وضوح و تمایز من فریب نمیخورم، اینا میتونه حقیقت باشه. این هم شبیه همین، خدا زامن این تصوراتی که ما داریم، زامن استمرار جهان. به این معلومه تجربه میکنم، بعد همه ما چشمونو میبندیم، بعد دوباره باز میکنیم. این توی فرآیند بعد مستمر، اگه این مستمر نباشه فرو میپاشه فیزیک ما. به معنی که خدا ببنده، خدا نمیبنده دیگه. آره دیگه، ایشون امکان یعنی ازلی ابدی، نمیتونه که ببنده، اصلا ازلی ابدی. انگار شما بگی به معنی که خدا علمش کاسته بشه، علم مطلق دیگه. اگه علم مطلق نامتناهی باشه، یعنی دانش، یعنی تجربه، بله دیگه. هم توی متون دینی هم داریم، هم توی الهیات مسیحی هست، هم توی اسلام که بشه معنا در واقع چشم خدا و همیشه میبینه و همیشه حاضر و فلان. حالا ما کار اون به وجوه دیگه‌اش نداریم، چون اینجا هم میگه همیشه چشم همیشه میبینه، بیشتر برای اینکه حواسمون باشه که بعداً مثلا فلان میکنه. ولی اینجا بحث در مورد استمرار در واقع تجربه است، یعنی تجربه‌ای که ما داریم ضامن استمرارش خداونده. چون چرا گفتم دلیل هفته پیشم در موردش حرف زدیم. ببین مسئله ما هم، انسان مدرن هنوز نمیتونه بدون خدا علم داشته باشه.
داره دست و پا میزنه دیگه، ولی باز سری به زنگا میمونه، از یه دری یه جایی آورده، نمیتونه علم سکولار هنوز داشته باشه، سر مبانیش میمونه، نمیتونه تحلیل کنه. اینا همینطوره، یعنی میگه این یه چیزی باید باشه که همه جا حاضر، این تضمین کننده در واقع شناخت ماست. پس کارکرد خداوند هم از حیث هستی شناسی هم از حیث معرفت شناسی، از حیث معرفت شناسی تضمین کننده شناخت ماست، از حیث هستی شناسی در واقع علت اون وجود اوناست دیگه، اصلا به این معنا علت وجودیشون هم هست، هم ضامن فیزیک ماست و هم ضامن وجود جهان دیگه، هم هستی شناسی و هم معرفت شناسی. و خب در مورد حالا این نکته که وجود داره در مورد اثبات وجود خدا، البته بارکلی اثبات وجود خدا نداره به اون معنا، ولی نقدی که مطرح میکنم بهش و نقدی که رایجم هست، حالا اینجا بنسیه این نقل قولم بخونیم اشاره میتونیم بکنیم، یک دوری اینجا دوچار میشه بارکلی که دکارت هم این همونه دوچار میشه. ببین استدلال بارکلی اینه که این دنسی هم میگه نحوه استدلال خطرناک است. ببین اشیاء واقعی وجود دارند و اشیاء واقعی هنگامی هم که با آنها توجه نداریم به وجود خود ادامه میدهند. خب پس نمعلوم به این هم با این هم استدلال میکنیم، پس وقتی ما نمیبینیمشون باید ذهنی وجود داشته باشد که او آنها را ادراک کنند. حالا مشکل چیه؟ مشکل همون دور دکارت اینجا پیش میاد. ببینید خدا ضامن اشیاء، وجود اشیاء، چون خدا نباشه اونها فرو میشن، اما ما برای اینکه به وجود خدا برسیم از خود استمرار اشیاء استدلال میاریم برای اثبات وجود خدا، یعنی از اشیاء به خدا، از خدا به اشیاء. عین چی دکارت هم بود دیگه، اگر ما بخوایم علم داشته باشیم به چیزی باید اون علم ما واضح و متمایز باشه، و چرا واضح و متمایز؟ چون خدا فریبکار نیست پس واضح و متمایز. اما از کجا میفهمیم که خدا فریبکار نیست؟ خدایی هست، به خاطر اینکه ما درک واضح و متمایز از خداوند داریم. این دور دکارتی که اینجا توی بارکلی هم میبینیم، توی خیلی های دیگه هم میبینیم، ببینید توی این فیلسوفای مدرن این دور مشابهش در اشکال مختلف در واقع وجود داره. اما این نکته دیگه هم به ذهن من رسید، حالا تو کلاس مطرح کنم. اینش ببینید، ما تو تاریخ فلسفه، نه فقط تاریخ فلسفه، تو تاریخ ادیان، تو فرهنگ، سیاست، همه چی باید همواره شم می داشته باشیم که چیزهایی که گم میشن ببینیم اینا کجا رفته. یه چیزهایی گم میشن، مثلا حکومت دینیه، همه مشروعیت به خداوند نسبت داده میشه، پاپ یا هرچی کشیش هرچی که هست، بعد یه دفعه انقلابی میشه هرچی که هست، بعد میگن حکومت مردمیه فلان فلان. باید ببینید اون مشروعیت آسمانی که پشت ماجرا بود کجا رفته. هیچ چیزی قید نمیشه. نقدی که خب خیلی‌ها دارن به سکولاریسم مدرن که به چه معنا اونو داره باز تولید میکنه، توی دین هم همینطوره، توی فیزیک هم همینطوره و خیلی چیزای دیگه، توی فلسفه هم همینطوره. بعضی مفاهیم یه جایی به بعد دیگه پیداشون نیست. باید ببینید مفاهیم کجا مخفی شدن در قالب چه چیزای دیگه. یکی از اینا این جوهر هست. فیلسوفای مدرن همه میگن که اول از همه میگن آقا ما با اسکولاستیکا که جوهر عرض و دارن نه فلان مخالفیم و اینا سطحی میبینن جهان و همه حرفا، اما بعد سوالی که جوهر عرض کجا میذارن؟ و تا حالا به این معنا ما دیدیم که جوهر عرض چه نسبتی برقرار کنه با دور دونه اینا. حالا تو بارکلی جوهر عرض اصلا بی‌معناست، چون جوهر و عرض نداره که دیگه. جوهر عرض اصلا دوگانه‌ای بود که ناشی از ابژه و یعنی یه چیز برای خود ابژه بود، یه چیزی برای ما، یعنی به واسطه سوژه اصلا عرض معنادار بود. وقتی که سوژه همه چی سوژه است، یعنی جوهر هم سوژه سوبژکتیو، اصلا جوهر عرض میمنوش آنچه که هست خوب در ذهن هست. برای بارکلی جوهر عرض اما به یه جوری ردیابی میشه، میشه یه جا پیداش کرد که اینم خیلی مهمه دیگه برای بحث. گویی من نقل قولم از خودش میتونم بخونم علی قبل از اون، گویی ما یه وجود داریم برای خدا، یه وجود داریم برای ما. ببین این دو ساعت وجود داره، یه وجود همیشه حاضر ازلی ابدی داره، یه ایده یا تصور که برای خداست، یه وجود هم داره که برای ماست که بعضی ما میبینیمش بعضی ما نمیبینیم، بعد من میخوام دارم بیفتم بمیرم اون دیگه تجربه نشه و خیلی زدی. نکته اینجاست که این همون به یه معنا باستولید جوهر عرض. اگه یادتون باشه جوهر چی بود؟ جوهر به خاطر چی؟ جوهر تماز اصلی جوهر با عرض چی بود در عرض؟ چی؟ لنفس چه پایدار؟ بله دیگه، حالا ذاتی هم پایدار بودم. جوهر میگفتیم ثابته، اعراض متغیره. اصلا مسئله، اصلا مسئله یادتون باشه تو ارسطو و حتی افلاطون قبلش مسئله جوهر آناکساگوراس به خاطر مسئله حرکت پیش اومد، نمیتونن توجیه کنه حرکت رو، مجبورن یه چیز ثابت حفظ کنن که حرکت روش سوار کنه. حالا تو اینجا جوهر ارسط چیه؟
این تصور برای من متغیره، پس حالت عرضی داره، برای یک چیز ثابتی از اون بیرون که خداونده، پس اونجا یه حالت جوهری بدون کنه. ثبات در واقع زامن شناخت محسوب میشه دیگه، چون اگر که ثبات روشون بله بحثی که هست توی رساله تئاتیتوس افلاطون همچنین سوفیست این صراحت رسیده داره که ولی این هم خودت باش مجموع باشه چی باشه؟ خودش باید مجبور باشه که نمیگه این کارو مثلا. نه نمیگه اصلا. اصلا بحث نه. فقط جایی حکمت رو به خاطر حکمت رو عقلان میکنه مجبور ضرورتی به حکیم ببخشه. به این معنی. اصلا مسئله سراغ ضرورت نمیره دیگه. چون مثل اسپینوزا از جهان شروع نکرده خود جهان چیه. باقی توصیفاتش از خدا خیلی کمه. چون تا بخوای توصیف کنی از خدایی که از دل فلسفه درش آوردی با اون خدای عدم کلی تفاوت داره دیگه. سمتش نرفت. نرفت سمتش نرفت. من نمیدونم این چطور تمایز اون وقت اون شی خارجی رو با تصور ذهنی تفسیر میکرد. چون به هر حال شی خارجی منشأ اثر خارجی به خارج از ذهن نیست، خارج از من. خارج از من. یعنی خدا رو درکش میکنه. در اون وجود ذهنی و پشتور وجود ذهنی برای من. تمایز بین وجود ذهنی برای من با وجود ذهنی برای کل یعنی خدا شدت و ضعف. شدیدتره دیگه. ببین شما الان همین دیگه تخته رو الان چقدر شدید می‌بینید. ولی چشمو ببندید تصور آره دیگه این شدت آره دیگه یه همچین چیزی مثلا خدا بهش آره. خب خب خیلی افلاطونی فقط فرقش اینه که بله افلاطونی فقط افلاطون یه جهان مادی قائل حداقل این اصلا قائل نیست. بله البته میشم گفتیم در مورد صحبت کردیم. خب بریم سراغ این نقل قول. اصلا کجا بود بحثمون؟ آره جوهر است. آه این دوگانه ای که انگار برای من و خدا قائله. البته در مورد خدا بعضی هم موقع حتی دور کرده برخی از متکلمین نقد کردن قرائت باکلی از خدا رو و معتقدن که این برداشت از خدا منجر به شکلی از الحاد میشه. معمولا خیلی از متکلمین در مورد فیلسوفانی که راجع به خدا حرف زدن این بحثا رو کردن. حتی یک تو خود کلیسای در واقع کاتولیک یک جریانی علیه باکلی شکل میگیره که یه سری میکشن میاد شهادت میدن به نفعش و در نهایت به نفعش تموم میشه، یعنی تبرئه میشه و باعث میشه درجهش بره بالاتر. اینا که الان خب مکاری به این بحثا نداره. خب بریم سراغ نقل قول خودمون از باز سه گفته شنود. ببینید چی میگه. میگه که این متن باکلی از زبان باز فیلونوس، وقتی میگویند هستیش یا آغاز میشود یا هستی آنها پایان میپذیرد، این سوال از چی شروع شده؟ از اینکه آقا ما میگیم یه چیز، حالا ما میگیم قبول، آقا من انسان چشمو بستم یه چیزی تجربه نمیکنم، یه چیزی باید باشه. خب الان این ماژیک روش زده مثلا تولید اترونی که تولیده مثلا تولید فرض کنید 5 سال پیش، یعنی 5 سال قبل ماژیک چی بود؟ یه بخشی از ماجرا اینه که استمرار جهان صرفا مبتنی بر خدا نیست، چون بعضی چیزا استمرار ندارن. این استمرار نداره، این ماژیک 5 سال پیش اومده یه دو سال دیگه هم از بین میره. خدا چجوری مستمر اینو ازلی ابدی درک میکنه؟ من اینکه در ذات خدا در علم خدا هم شکاف ایجاد بشه، ببین خدا چیزایی رو بس این زمان بره در ذات علم الهی که خب این تناقض و هزار تا از ماجرا اون موقع در تناقض بود. باربیش جواب میده، میگه وقتی میگوین هستی اشیا آغاز میشود یا هستی آنها پای میپذیرد، یعنی معلوم میشوند یا به وجود میان، ما میفهمیم که این آغاز و پایان نسبت به خدا نیست بلکه نسبت به مخلوق اوست. همین دیگه، وجود برای خدا، وجود برای مخلوق. نسبت به همه اشیا خدا از ازل تا به ابد عالم است. یعنی چی؟ و یا به عبارت دیگر همه آنها در علم خدا وجود ازلی و ابدی داره. اما هنگامی که چیزهایی که قبلا بر خلایق غیر قابل ادراک بودند قابل ادراک میشوند، آنگاه میگوییم که آنها نسبت به اذهان مخلوق وجود نسبی یافتند. یعنی افلاطونی کاملا، یعنی خدا از ازل تا ابد این ماژیکو علم داره بشه. اینکه ماژیک نیومده، یه دوره اومده نیومده که برای ما تجربه شده، برای اون همیشه بوده. مثلا اون حرف افلاطون در مورد، حتی دعوای بودیاتون از دور افلاطون بود، مثلا افلاطون در مورد بعضی چیزا نمیپذیره، در مورد بعضی چیزا میپذیره. مثلا در مورد تخت و انگشتر یه حرف میزنه، در مورد یه سری مصنوعات دیگه حرف دیگه میزنه که بالاخره ایده ها آیا ازلی ابدی ان؟ حتی ایده مصنوعات، مثلا فرض کنید چه ما موبایل رو اختراع کردیم، این از ازل در ذهن خداوند یا ایدهش در عالم ایده ها بوده؟ در نهایت افلاطون مجبور بوده
بگه بوده، ولی در یک دوره ما اینو تجربه کردیم یا از این بهره مند بودیم، حالا کار به اونش نداره. ولی به هر حال مسئله که اینجا خود این روی کرد فارغ از اینکه استدلالش تا چه حد مخدوشه، نشون میده که اینجا یه جور شکلی از دو جوهری رو باز داریم، اسمش ذهن و عین نیست، اسمش ماده و روح نیست، اسمش از برای ما و برای خدا، ولی همون کارکرد رو داره. فقط اینکه این دوگانه رو به جای اینکه به اسم ماده و ذهن یا ابژه و سوژه داشته باشه، جفتشون آورده تو خود سوژه. به این معنا همه بهش میگن ایدئالیست، در حالی که ما دیدیم این ایدئالیست نیست، چون دوگانه رو به همین شکل حفظ کرد. خب یه یک نکته دیگه هم بزنم مثال بگم توی همین کلاس، به اشاره هم بهش بکنیم، به چون هفته پیش در واقع یکی سوال کرد و یه گفتگوی شکل گرفت، نقل قولش رو پیدا کردم در مورد مفهوم دیگری. اینکه دیگری چیه؟ دیگری به معنای اینکه سوژه دیگه، یا به قول خود بارکلی ارواح دیگه. ببینید صراحتا اینجا توی در واقع همین رساله میگه که 5:35 ما به هستی روح‌های دیگر جز به واسطه افعال آنها و تصورهایی که در ما برمی‌انگیزند نمی‌توانیم پی برد. یادتون هفته پیش که این سوال کردیم، گفته بود کردیم یا من با کی بود، ولی هر حال پس ما همین هفته پیش جواب دادم، حالا نقل قول مستندش هم کردیم. پس ما هست به هستی روح‌های دیگه، یعنی سوژه های دیگه، فقط از طریق افعال آنها و تصورهایی که در ما برمی‌انگیزند میتونیم پی ببریم. من حرکات و تغییرات و ترکیب‌های مختلف تصورات را ادراک می‌کنم و این همه مرا به وجود بعضی از عوامل جزئی شبیه من، یعنی میگم آقا شما دو تا چش داری ظاهرا، من دو تا چش دارم، بعد شما به یک چیز گفتگو می‌کنید، من هم من به این به شما میگم این چه شکل چه رنگی، شما میگی قهوه‌ای، منم مثلا میگم قهوه‌ای، اون مکعب فلان، عوامل جزئی شبیه من که همراه آن تصورات و دخیل در تولید آنهاست با خبر مطلع می‌گردانم. بدین قرار علم من به سایر ارواح برخلاف علمی که به تصورات خود دارم بی واسطه و مستقیم نیست، بلکه متوقف است بر بساطت تصوراتی که من آنها را به عنوان آثار و علائم متقارن به عوامل یا روح‌های متمایز از خودم نسبت میدهم. پس ببین باز اون مسئله دیویناسی حل نمیشه، تا هیچ وقت حل نمیشه دیگه. مسئله دیویناسی، ولی باز این مسئله هست تو ذهنمون همیشه. به نظرم برای مفهوم دیگری هر وقت در تاریخ اومد ما این دیویناس رو باید کد قرار بدیم. آیا ما هیچ وقت میتونیم دیگر بودگی دیگری به رسمیت بشناسیم یا نه؟ تا حالا که نه. ولی دیویناس این نقد رو میبره روی سوژه دکارتی دیگه. بعد ما نقد اصلا به دکارت مطرح میشه. چون از سوژه شروع کرده، هیچ وقت ما نمیتونیم به سوبژکتیویته دیگری یا به قول لوینوس میگه دیگر بودگی دیگری یا دی آدرنس اف دی آدر برسیم. فعلا نمیتونیم. آیا ببینیم بعدها میتونیم این کارو بکنیم. لوینوس نقد در واقع بیشتر به هایدگر رو حسر مطرح میکنه. ولی ریشه هاشو دکارتی میدونه. پس اینجا هم باز همینطوریه. یعنی ما به دیگر بودگی دیگری نمیرسیم. تجربه ما از سوژه بی واسطه مستقیم نیست. از شباهت حدس میزنیم که باید پشت این چشم ها، پشت این بدن ها یه چیز شبیه خود ما باشه مثلا، و این مفهوم دیگری پس اینجا به این معنا از بر اساس شباهت پیش میره. خب یه نکته هم در مورد خیلی شهر بگم، چون اینجا هم اومده نقل قولش رو مستقیما خوش بحث کرد تو رساله راجبش. یه برحال باکر کشیشه و وقتی کسی کشیشه، یعنی دغدغه‌های دینی کاتولیک خیلی جدی هم هست، نمیتونه در واقع خیر و شر رو از انسان سلب کنه، چون بعداً باید خیلی یارو رو بگیره آقا چرا این کار کرد، چرا اون کار کرد. از طرف دیگه فلسفه‌اش در نهایت وقتی خدا رو علت میدونه، هر شکلی از توحید، هر شکلی از یادتون هست که بحثم کردم قبلش، هر شکلی که بخواد خدا رو قادر مطلق بدونه و خالق مطلق بدونه، بلا گیر میکنه دیگه، نمیتونه شر رو به چی نسبت بده، شر وجودی رو مجبوره مثل خیلی های دیگه، مثل اسپینوزا، مثل لایبنیس و دیگر که دیدیم سلب کنه از همه. بارکلی این وسطه و همین کارم میکنه در نهایت. ببین چی میگه، که ترفند یه گامی هم شاید فراتر میبره اینا، ولی همون ایده همچنان هم حرفایی که قبلا هم شنیدیم. بند 153 میگه، میگه به همین وجه رنج و الم آمیخته بین به امور این جهان را که ناشی از قوانین عمومی طبیعت یا اعمال روح‌های متناهی ناقص است، ما روح‌های متناهی ناقص باید با توجه به حالت کنونی انسان لازم و ضروری برای سعادت خود بدانیم، لیکن نظر ما بسیار تنگ است، محدوده. مثلا تصور یک رنج جزئی را در فکر خود، رنج جزئی را که در فکر خود می‌یابیم شر می‌خوانیم. اما اگر برخلاف
برخلاف این دامنه نظر خود را گسترش دهیم، آدم یه دور حرف اسپینوزا میفته که اگر از دید سرمدی به جهان نگاه کنیم، تا آنجا که غایات مختلف و اتصال و همبستگی های اشیا را ببینیم و بیابیم که بنا به چه مقتضیات و به چه تناسبی گرفتار درد یا برخوردار لذت میشویم و نیز از حقیقت اختیار انسان و غرض از وجود او در دنیا آگاه گردیم، حتما تصدیق خواهیم کرد که آن امر جزئی که چون خود آن جداگانه منظور نظر قرار گرفته شر و عیب محسوب میشود، اگر در سلسله کل موجودات ملحوظ گردد خیر و نیکوست. پس لب کلام گفته دیگه، یعنی شر نداره، شر جزئیه برای ما، ولی استدلالش اینه. حالا تو این کتاب نجای دیگه هم بحث می‌کنه در موردش، یه جای استدلال می‌کنه که اگر ببینید اگه خب سوال اینه که چرا مجازات، همین دیگه این جمله که الان گفت همه ما میتونیم حفظ کنیم، فردا قیامت از ما پرسیدن بگیم که آقا اینجوریه دیگه، مثلا همش خیر و نیکوه، ما شری هم اگه انجام دادیم بخشی از تقوی خیر بوده که حضرت عالی برای کار انجام داده. این تصور ببینید، این یک پا در یه جور شریعت که مسئول باید بکنه افراد رو، که فقط بحث الان ما میگیم بحث روز قیامت، بس اصلا رفت قیامت نداره، بس نمیده همین جهان، یعنی نظام قدرت رو در همین جهان شکل میده، بس ایده قیامت. و از طرف دیگه بحث در مورد که شر رو نمیتونیم به خدا نسبت بدیم، تناقضی که از این هست. چجوری حل میکرد؟ شبیه حرفی که در مورد اسپینوزا میزدیم، بارکلی معتقد اگر وعده مجازات درست، اما اگر وعده مجازات نده یک حکومت یا یک دین یا هر چیزی، اون وقت افراد عمل نمیکنن بر اساس اون. پس خود وعده مجازات دادن هم بخشی از اون تحقق خیره. اما اگه وعده مجازات بده و عمل نکنه، اون وقت دروغگوه و خداوند فریب کار نمیتونه باشه، بس مجازات هم باید بکنه. آره این استدلالش توی استدلال بارکلی دیگه. آره بالا این هم از بحث خیروشن، ما میگم فارغ از این بحث های کلامی دیدیم که مثل همیشه شر وجودی نداره، باید تقسیم بندی دیگه بود. خب این از تقسیم بندی، یعنی اون جمع بندی فلسفه بارکلی. و در نهایت میتونیم بگیم که بارکلی پیشگوی هیومه، فیلسوفی که الان امروز قراره در موردش صحبت کنیم و یه بحثی رو حداقل باز کنیم که هفته بعد دیگه جمع شد. پیشگوی هیوم به چه معنا؟ من این مثالی هست معمولا میزنم، یه تمثیلی دارم از این تمثیلات بود که بی استفاده میکنم خیلی. در تاریخ فلسفه این تمثیل خیلی به کار میاد، به ویژه در مورد رویکردهایی که به شکاکان یک واجی میدن یا بهایی میدن. به فرض کنید که شما واسه مثلا این در این ساختمون بسته چهار تا قفل و فلانه، من امکان داره برم اونجا یه قفل ساز خیلی قوی باشم یا حالا هر چیزی که از کلید ساز هم هرچی هست، برم این کلیدای این قفلا رو با هزار تا زحمت باز کنم برای اینکه برم دزدی کنم، مثلا برم یه چیزی رو از این مؤسسه یا از این ساختمون بردارم برای خونه خودم. بعد که میام بیرون دیگه نمیخوام کسی دیگه پشت سر من بره برای خودشم باز دزدی کنه. آره ولی فرصت نمیکنم همه این قفلا رو، یه پیچ یه چیزی یه سیمی میگیرم به صفر میبندم میرم. نفر بعدی که بیاد دیگه اون قفله یه بار باز شده، شکسته شده، هر چی که هست اون سیمه طرف ببینیم. مسئله اینه دیگه، مسئله اینه که وقتی که یه فیلسوف مثل بارکلی میاد ارکان اون ماده انگاری رو، ارکان علم رو، ارکان فلسفه رو زیر سوال میبره، البته یه چیزی هم جایگزین میکنه، بعدش هم میگه هدف اصلیش هم مثلا یه هدف دینی داره و اصلا به شدت با شکاکان مخالف و فلان، ولی این قفله رو باز کرده. نفر بعدی که با این در وارد میشه دیگه اونی که تو میخوای نمیخواد، اون دنبال یه چیز دیگه است برای خودش. همین کارو دکارت کرد، یادتون هست الان یعنی دکارت، ما میگیم تعاملات دکارت 6 تا تعامله، خود دکارت میگه هدف اصلی من فیزیکه، میخواستم این تعاملاتو بیام که به فیزیک برسم فلان. ولی الان از تعاملات دکارت چی برای ما مونده؟ تعامل اول دوم شک و من، یعنی شک دکارتی الان شده، یعنی دکارت یه شک خیلی رادیکال میکنه که از همه شکاکان شکاک‌تره و بعد باعث میشه شکاکای بعدی وقتی میخوان شک کنن دیگه از شک دکارتی شروع کنن. آره دیگه این قفله یه بار باز شده، بارکلی از این جهت اون قفله باز کرد. یعنی چی؟ یعنی اون رئالیسم غربی رو به چالش کشیده و حتی اون پسمانده‌های لاکی به اسم کیفیت اولی ثانویه هم زده، ولی خب این چون دغدغه‌های دینی داشته، از اون دغدغه معرفت داشته، اینو برده توی با یه استدلالایی مثل همون غلط غلوط، این استدلالی که قابل دفاع نیست و به همین دلیل ماندگار نیست، مثل همون سیمی که علیکی بسته سر هم کرده، اینو گذاشته برده توی قالبی. ولی این شکا که بعدی که میاد، حالا مشخصا در مورد هیوم صحبت می‌کنی، لزوما قائل به این رویکرد نیست و به همین دلیل برای خودش استفاده می‌کنه. تاریخ فلسفه پر این
این مصادره هاست. یعنی یکی میره یه روکری داره با یه انگیزه یه کاری میکنه، با یه انگیزه یکی رو تضعیف میکنه. ما حتی یادتون باشه تو همین کلاس هم صحبت کردیم در موردش، مثلا در قرون وسطا یه دعوایی هست بین فرانسیسکن ها و دومینیکن ها، و بعدن و جدا از دعوای فرانسیسکن و دومینیکن ها یه بخش از متکلمین علیه فلسفه یه کارایی میکنن توی فلسفه رو زیر سوال میبرن. بهترین کمک رو به شکاکای ملحد آینده این نقدای متکلمین کردن. همیشه در توی تو اینجا هم همینطور، نقدای امام محمد غزالی بهترین کمک رو به شکاکان ملحد مثلا دهری این ور کرد. اون ور همینطور. چرا؟ چون که همین دیگه، شما یه قفلی رو باز می‌کنی به این معنی نیست که فقط شما میتونید از این رد بشید. شما اون رو باز کرد. در مورد بارکلی هم همینطور. یعنی بارکلی به این در این معنا پیشگوی هیومه. یعنی همین الان از کل این پکیجی که بارکلی ساخته ما خدا رو برداریم بذاریم کنار، میشه شکاکیت افراطی. وقت ما میدونیم که بارکلی در اثبات وجود خدا به اثبات وجود خیلی قوی هم ارائه نداده که بشه روش وایسان. به همین دلیل به این معنا میتونیم بگیم بارکلی پیشگوی هیومه. و مهمترین چیز هم حالا نقدی هم که قبلا مطرح کردیم به ذهن شما رسیده که به هر حال بارکلی بینه همین تصورات و تصورات ذهنی و تصورات عینی، حالا تصورات ذهنی که من دارم و اون چیزی که در ذهن خداست، هیچ تمایز ماهوی نمیتونه قائل بشه. همین شدت و ضعف اومد مجبور مطرح کنه. شدت و ضعف هم چیزی نیست که بشه جوایز ساخت، چنانکه امکان داره بیمار شیزوفرن چیزی که دچار شیزوفرنیه من معتقدم به همون وضوحی اون این موجودو میبینه که ما این تخته رو میبینیم مثلا فرض با شدت و ضعف نمیشه اینو چیز کرد، توضیح داد و توضیح کرد. حالا از اون بر خود هیوم قبل از اینکه وارد فلسفه‌اش بشیم یک سری به متنش هم بزنیم. ببینید مثلا خود هیوم هم در همین کتابی که امروز میریم سراغش، یعنی رساله‌ای درباره طبیعت آدمی، درباره صفحه 43، درباره تصور انتزاعی میگه، درباره تصور انتزاعی بحثایی میکنه، میگه نقد تصور انتزاعی کرده و داره انتزاع رو نقد میکنه به اون معنی که قبله. بعد یه وسط میگه یکی از فلاسفه بزرگ و توی پاورقی میگه دکتر بارکلی دیدگاه رایج در این زمینه رو رد کرده و ادعا کرده است که همه تصورات کلی چیزی نیستن جز تصورات جزئی زمینه شده به اصطلاحی معین. ما دیدیم هفته گذشته هم میگه بارکلی به یه نام نسبت به ماینا اصطلاحی که معنای گوسپلان فلان توضیح میده، و میگه از آنجا که به گمان من این موضوع یکی از بزرگترین و ارزشمندترین کشفیاتی است که در سالهای اخیر انجام گرفته است، در اینجا تلاش خواهم کرد تا با برخی استدلال ها اون رو ثابت کنم. استدلالی که امید دارم دیدگاه مذکور رو از هر شک و شبهه‌ای پیراسته سازد و چیزای دیگه. ببینید صراحتن خود هیوم از استفاده کرده، میگه بارکلی اون رو نقد کرده، کار نداره کشیش انگیزه الهیاتی داره دیگه. آره دیگه دقیقاً همین دید. از اون استفاده میکنه و دقیقاً همینه دیگه. تاریخ فلسفه به نیات انسان ها خیلی بی تفاوته، هر کسی میتونه بیاد اون مصادره رو انجام بده یا حالا از آن خود کنه، حق هم داره دیگه. خب اینم از بحث ما در مورد بارکلی. تغییری داره راجع به نسبت ما، حالا اون ذهن ما با اون ذهن خلاقی و حالا خدا. میخوام ببینم مثل اسپینوزا، چون اونجایی که میگه خدا علم کامل داره یه جبری جبر اسپینوزایی توش هست، ولی اینجا پایینم یه حالت مونیسم داره، یعنی ما جزئی از اون ذهن خداییم یا نه، یه دوالیسم داریم که ولی دوتا چجوری با هم همین دیگه. هفته یه هفته پیش همه یکی سوال کرد همین تو همین کلاس صحبت کرد در موردش، دیگه نتونستیم تحقیق کنیم. یعنی بارکلی صورت بندی دقیقی ارائه نمیده. یه جاهای انگار داره میگه که وقتی میگه هیچ چیزی، یعنی همه چیز در ذهن خداست، خدا همه چیز ادراک میکنه، به معنی همه چیز در خداست قرار میشه. ولی از اون ورم خود این که خدای چیزی رو ادراک میکنه لزوما به معنی در بودن خداوند نیست. یعنی میتونه خود خدا از خود جهان ادراکش، جهانی که داره ادراک میکنه جدا باشه. که چی؟ که درک میکنه، یعنی اون درکه در قالب علم خدا. ببینید این بحثی که داریم بحث خیلی قدیمی میشه دیگه، یعنی خود قرون وسطی مطرح میشه که علم الهی درون خداست یا بیرون خدا، یعنی علم ذاتی خداست یا نه. بخش زیادی از فیلسوفان دینی معتقدن که علم الهی ذاتی خدا، به همین دلیل که ابن سینا میگه که خدا فقط به ایده ها، یعنی خدا فقط به ایده ها که نه، خدا فقط به در واقع اجمال، به اجمال، به کلیات یا علم اجمالی در واقع به اشیا در پیش از خلقت داره، به جزئیات نداره، به جزئیات فقط بعدش علم پیدا میکنه، مثلا از پیش نداره، چون جزئیات در سطح ایده نیستن که از پیش شما باشه. ولی خب به خاطر اینم تکفیر میشه که میگن اینجا برمخواه. این بحث قدیمیه که اینجا همین ادامه داره.
که بالاخره یه تناقضی، یه مشکلاتی پیدا میشه که علم خدا رو بیرون بذاریم، یه مشکلاتی پیدا میشه که درون بذاریم. این مشکلات هنوز اینجا هم هست. در حالت این که بخواد اگه درون باشه، یعنی ما اگه بخواهم مونیزمی بخواهم نگاه بکنیم، بعد دیگه دو جهانی مسیحیت هم خب میرزید مثلا، چون ما در نهایت داره هم مونیزمی نگاه نمی کنه. مونیسم نمیتونه باشه، یعنی نه نمیشه. یه جاهایی میگم به لحاظ منطقه فلسفیش مجبوره که اینا رو بره تو. به همین معنی هم جواب دادم دیگه، یعنی که یه جای مجبوره به لحاظ منطقه فلسفی و استدلالی. وقتی میگه همه چیز در ذهن خداست، یعنی همه چیز مورد ادراک خداست، این همه چیز به این معنی در ذهن خداست، باز همه چیز در خداست. و یه شکلی از پانتئیسم شکل میگیره که بله. اما از طرف دیگه خب اینو نمیگه صراحتا، میگه یه تمایزی ها به شکل میده بین این ماجرا. ما خب همون مشکلی که قبلا داشتیم اینجا هم داریم. در مورد این مثلا ماشین که یه تاریخی داره برای آدم یا کل مصنوعات مثلا ساختن، میتونه اگر زمان مثلا تجربه عینی ندونه اونم زمانو ببره تو ذهن و اینو حل کنه؟ که مثال زدیم یه ساختی داره مثلا 5 سال پیشه، اگر این زمان و باکی به عنوان تجربه عینی نگیره، یه بحث ذهنی بدون زمان، میتونه این قضیه طول زمان ساخت و اینا رو حل کنه دیگه؟ ببین مسئله اینه که حالا برای این چیز من میفهم، ببینید خود زمان چیه؟ خب توی رویکردهای قبلی زمان هم مخلوقه برای اینکه بتونن خود در واقع قدمت ماده رو پیوند بزنن فلان فلان، اما الان ماده که مسئله نداره، باکتری نمیخواد قدمت ماده رو مثلا بهش پایبند باشه یا هر چیز، دغدغه زمان نداره به من. اما نکته این است که یه تناقض وجود داره، شما که گفتیم باکتری از این طرف معتقده که همه چیز از پیش در ذهن خداست، خب باید باشه ازلی ابدی، اما از طرف دیگه معتقدیم که آقا یه چیزی هست که ما اصلا اختراعش کردیم، یه چیزی از جلبت به وجود اومده. باکتری چجوری میتونه اینا رو توضیح بده؟ به این اینجوری میتونه توضیح بده که اگه خداوند علت وجودی جهانم باشه چنان که هست، اون وقت میتونه پیش بینی کنه کل این ماجرا رو. به این معنا، یعنی برای خداوند اصلا زمان گذشته و آینده وجود نداره، کل جهان یک آنه. حالا یک آنه، خب چون گذشته و آینده، گذشته و آینده برای ماست که به همین دلیل تجربه زمانی خطی داریم. برای خداوند همه یک اکنون، و چون همه یک اکنونه به همین دلیل ایده رو داره نزد خودش. تو ساعت ما که ساعت الهی دیگه نیست، ساعت دیمومته، ساعت دیوریشنه، نه ساعت اترنال و اترنیتی و اینها، تو این ساعت، این ساعتی که حالا ما اینو اول میبینیم اونو دوم، اینجوری میشه هم یه توضیح داد ماجرا رو. بله، جلسه پیش گفتیم که قانون تجربه گرایی اینه که خب چیزی در ذهن نیست که در تجربه نبوده باشه. بعد اون جمله معروف بارکلی رو گفتیم وجود یک چیز در واقع همانا مدرک بودن اونه، درسته؟ بله. خب بعد با این تعریف وجود خدا رو چطور نشون میده بارکلی؟ ببینه خدا رو به مسابه سوالی که من فهمیدم این بودش که ببینید باکلی میگه وجود ادراک شدن است، وجود خدا رو چجوری اثبات میکنه؟ یعنی مسئله این که وقتی میگه وجود ادراک شدن است، پس خدا در واقع چجوری ادراک میشه؟ کی خدا رو ادراک میکنه؟ یه همچی چیز. این سوال خانم در واقع اکبر بود. ولی حالا من یه چیز دیگه میگم، ببینید کار به این نداریم که الان بارکلی چقدر میشه نقد کرد به اثبات وجود خداش، اینا که خب برام روشن. یه راه دیگه ای بریم که چون جلسه ترم آینده در مورد کانت هم همین حرف رو خواهیم زد، این یک ذهنیتی بود. ببینید یه موقع هست ما یه چیز رو وجودش رو اثبات میکنیم با یه سری استدلالا به مسابقه چیزی که موجوده، اما یه موقع هست یه چیز رو از جنس یعنی با به مسابقه پیش شرط اثبات میکنیم. مثلا خدا تو کانت همین میشه دیگه، بعد ترم بعد خواهیم دید. یعنی ما نمیدونیم هیچ وقت خدا رو ادراک کنیم، ولی باید یه خدایی باشه تا ما بتونیم جهان داشته باشیم. یعنی خدا به مثابه زامن فیزیک، خدا به مثابه زامن استنبار جهان اثبات میشه. به این معنی که اگه خدایی نباشه ما اصلا جهانی نداریم. این حرف باکلیه. به همین دلیل میگیم باکلی پیشگوی هیومه، چون هیوم میگه خب قابل اصلا خدا نباشه، میگه خب ما استنباری نداریم، فیزیکی نداریم، این نباشه، من که شکاکم دیگه. یعنی اگه شکای شکاک برگرده باشه، این استدلال که ما باید حتما یک ذهن همه جا حاضری، یک یونیورسال اسپریتی داشته باشیم که بتونه اینا رو درک کنه، اون میگه اصلا اینم نداشته باشیم. ببینید این مسئله است. پس دو نوع بحث میکنیم در مورد چیزی.
کانت بعداً به اینا میگه استفاده قوام بخش و نظام بخش از ایده ها، رگولیتیو و کانستیتیو. یه موقع است ما داریم در مورد یه چیز ایجابی صحبت میکنیم، قوام بخش اثباتش میکنیم، یه موقع است نه، در مورد یه چیز رگولیتیو بقول کانت نظام بخشه. من نمیدونم چیه ولی باید یه چیزی اونجا باشه تا اینا باشن. من میدونم اینا هستن یا ارتباطی باشون دارم یا حداقل میخوام که باشن، به همین دلیل باید اونو فرض بگیم. این آره دیگه هم چیز دیگه، آره راه دیگه این راه دیگه شکاکیت محض که چنان که میافتن بعدش توش. به این معنا خانم اکبر این چیزی که حالا به ذهن من رسید. خب سوال دیگه بریم سراغ هیون. بفرمایید. شما فهمیدید که باکی معتقده که محسوسات خارج از منه و توی ذهن خالقه. نهارم بودن یه معقولات چطور؟ معقولات خارج از منه و در ذهن خالقه بگه نه در داخل ذهن من هم هست. ببینید اولا معقولات و محسوسات گفتمانی که ما داریم به کار می‌بریم برای نظر بارکلی، چون که برای بارکلی همش در واقع به یه معنا تصوراته. خب همش تصوره، یعنی محسوسه. آره دیگه ما محسوسو میگفتیم یه چیزی اون بیرون هست حسش می‌کنی، معقول یعنی برای بارکلی همه اینا در ساعت تصورات، یعنی به همون نسبتی که دوی برای دو خب. هم همه از جنس تصوراتم هست، پس یعنی ماهیت یعنی جوهرن یه تمایز وجود نداره بین محسوسات و معقولات حتی برای ابژه‌هاش. اینو میذاریم کنار. حالا در این ساعت بعدی یعنی تمایزی که بین مثلا چه میذارم لاک بین رفلکشن اند سنسیشن میذاش برای باکلی تمایز جوهری نداره، جفتشون در ساعت ذهن، ولی بله تو خود این جوهر تمایز کمی داره. یعنی چی؟ یعنی اینکه یه چیزی هست که من دارم به وضوح تجربهش میکنم، هر کاری هم بکنم نمیتونم تجربهش نکنم، مثل که الان شما صدای من رو دارید میشنوید، الان هر کاری بکنید نمیتونید صدای من رو نشنوید. اما یه چیزایی هم هست که از به واسطه اون ایمیجینیشن یا قوه تخیل من شکل میگیره که چیزش کمتره در واقع دیگه، همین شدت ضربش کمتره. من خودم واقعا دارم به مساوی استدلال اینو مطرح میکنم به شما، خودم خجالت میکشم چون واقعا استدلال نیست اصلا، یعنی این چیز نیستش که بشه، چون انقدر مثال نقض داره که چیز دیگه. مثل وقتی که شما چه میدونم وقتی شما شب دارید میخوابید و اون لحظه خاصی که دوباره که خیلی جذاب هست برای من، دوباره که آدم میترسه از همه چی، میترسه یه دهشت فلان از این حرفا، اون لحظه مثلا میگم به یارو میگم آقا این حرفی که میگین ترسی که داری الان قوه تخیلته، میگم من نمیتونم نترسم، میگم یه چیزی داره ایجاد میشه دیگه، آدم بیمار شیزوفرنیک هم نمیخواد فقط مثال بزنه. اینه دیگه بس این تمایز باکری. حالا سوال شما همین بود، رو همین تمایز بود، آره همین در همین هم. ببین الان ما همه سوالایی که داریم میشه و نقدهایی که ما بارکلی میکنیم و منم که خیلی دفاع نمیکنم ازش، به خاطر اینکه ما همه الان در آستانه هیومیم، یعنی همین کلاس الان آستانه هیومه، همین حرف رو هیوم خواهد زد که آقا بچه سلبی بارکلی رو میگیره، بچه سلبی لاک رو میگیره، بچه ایجابیشون رو میزنه، بعد میشه شکاک مدرن. بسیار خوب، بریم سراغ فلسفه یا اندیشه هیوم. بعد هیوم فیلسوف بزرگ قرن 18، 1711 تا 1776. 1776 که ایوم میمیره فراموش نکنید، مثلا 1770 فلسفه نقادی کانت داره شروع میشه و خود کانت متولد 1724، یعنی حدودا هم عصر هیومه. اینا هیومو میشناختن میشنیدن و خود هیوم البته یه شخصیت آکادمیک نبوده هیچ وقت، دقیقا به خاطر شهره بودن به الحاد و شکاکیتش، ولی این ور اونور میرفته دیگه، با این جنرال کلر بوده یه مدتی دبیر سفارت بریتانیا در انگلستان در فرانسه بوده، اونجا با روسو دوست میشه، با روسو گفتگوهایی داره، به هر حال از این جور کارا کرده، یعنی حتی مدتی یه مقامی نزدیک وزارت داشته و به همین دلیل با آدم اسمیتی ارتباطاتی داره، یعنی شخصیت سیاسی مثل مدل بیکنی. دیدید که مدل بیکن چجوری بود، مدل لگنیس مثلا چجوری بود، یعنی ارتباط داشتن، این ور اونور رفتن، این اون فضایی که اون زمان داشته. ولی آثار مختلفی در حوزه‌های مختلفی داره، نثر انگلیسی خیلی جذابی داره، کسانی که نثرشو خونده باشن میدونن که منظورم چیه، خیلی ترجمهش سخت، هیوم یه شاعرانگی داره، یه بازی با کلمات میکنه و در حوزه‌های مختلف تو سیاست و اخلاق و همه چیزا مطلب کتاب داره. ولی خب ما به هر حال که میدونید با این چیزا با این بحثاش کاری نداریم الان. ما با دو تا متن سر و کار داریم اینجا، یکی همین Treatise of Human Nature که همین کتاب رساله‌ای درباره طبیعت آدمی یا همون طبیعت
بشره که این سه تا کتاب در واقع این اولین جلدشو کمی که ما داریم یعنی در باب آندرستندینگ یا همون در باب فهم یا فاهمه رو 1739 منتشر میکنه در حالی که 28 سالشه یعنی سن خیلی کم و بعد دو تا جلد دیگه شد جلد دومش در باب انفعالات یا پشنز و جلد سومش هم مورالز یعنی اخلاق در باب اخلاق که این دغدغه‌های اخلاقی هم داره یوم حالا میگیم بشه من ولی این کتاب اولش برای ما بسیار مهمه و خیلی تاثیرگذار در تاریخ فلسفه غرب و اینجور هم اما خود هیوم میگه که این کتاب مرده به دنیا اومد چون تأثیری خیلی نذاشت خیلی خونده نشد برخلاف این هیوم فکر کرد چون اولا بدون باعث مستعار یا بدون نام چاپ شد این کتاب و چند سال بعد یعنی 1748 هیوم کتاب دومی رو می‌نویسه یعنی توی اون عکسی هم که براتون فرستادم همون جلسه اول جلد این کتاب تریتایز آف هیومن نیچر رو فرستادم براتون عنوان فرعیش چیه؟ being an attempt to introduce the experimental method of reasoning into moral subjects این دغدغه هیوم تو عنوان فرعی می‌بینید یعنی یه تلاشی برای وارد کردن یا معرفی روش تجربی استدلال experimental method of reasoning استدلال into moral subjects خطابش به moral subject دغدغه هیوم اخلاقه و میخواد این مبانی بر اخلاقش یعنی من دارم با moral subjects با سوژه های اخلاقی صحبت میکنم و میگم که خب چجوری ما میتونیم یه متد جدید تجربی داشته باشیم برای استدلال چرا که تا حالا نداشتیم چون اصلا همین تناقض دیگه experimental method of reason تناقضشون ما هیچ وقت اکسپریمنتال میتد نداریم برای ریزن برای ریزن ما رشنال میتد داریم ما متد عقلانی داریم متد تجربی که اصلا برای استدلال نیست واسه هر پس این از این که این یکیش که آندرستند میگه این کتاب دوم رو به این دلیلی که این خونده نشده یا دیده نشده کتاب دوم میمیسه چند سال بعدش و کتاب دوم در واقع خلاصه ای از کتاب اول اون ستاست از اون سگانه Human Nature خلاصه از اون کتاب اولشه و همین داره اسمش هم اینه An Inquiry Concerning Human Understanding اینا توی مطالعات هیوم پژوهی در همیشه تو مقالات مختلف بخواهم بخونید هر وقت میگم Treatise به این اشاره دارم هر وقت میگم Inquiry به این اشاره دارم توی فارسی هم معمولا میگم رساله به این اولی اشاره دارم دومی بستگی داره میگم کنکاش، کاوش دومی ترجمه کرده کاوه لاجوردی نشر مرکز منتشرش کرده به اسم کاوشی در خصوص فهم بشری این خب نسخه خلاصه تره خوشبختانه همین ترجمه و همون ترجمه جفتون ترجمه های خوبی هست سبک ترجمه شون فرق داره با هم دیگه شاید من سبک ترجمه های لاجوردی رو نپسندم باتی خیلی تحت لفظی ولی خب این سبکشه دیگه یعنی آگاهانه این کار کردیم خواست خود نصر گیمون در بیاره رو بحثه دیگه ولی هر دو ترجمه خوب و قابل استفاده ای باقی و به همین دلیل ما امروز و جلسه آینده تا اواخر جلسه که برای مجموع هیوم صحبت میکنیم با این دوتا متن سر و کار داریم پس کل حرفای ما در این چند دقیقه که از این جلسه مونده برای جلسه بعد با این دوتا متن سر و کار داریم که دوتاش هم ترجمه شده به فارسی و ترجمه های خوبی هستن چنانکه خدمتتون گفتم خب قبل از اینکه وارد بحث اصلیمون بشیم یعنی خود روکرد هیوم و نقد هیوم به بحث دیگه میخوام امروز راجع به پروبلماتیک هیوم صحبت کنم یعنی پروبلماتیک چی ترجمه کنیم مثلا مسئله هیوم یا من بعد دارم میگم درد طرف چیه؟ درد هیوم پروبلماتیک ها معمولاً بهترین جا برای بیان پروبلماتیک توی مقدمه است توی پیشگفتار مقدمه است این اصلا میگه پیشگفتار رو بند داره پیشگفتار تو کانت هم میبینید پیشگفتار نقد اقلمه است چقدر معروف و بزرگه به خاطر پروبلماتیک داره تبیین میشه و خیلی از این اینجا هم پروبلماتیکش رو داره تبیین میکنه ولی پروبلماتیکی که توی رساله تبیین میکنه با پروبلماتیکی که توی کنکاش یا کاوش تبیین میکنه با هم دیگه متفاوته ما از رساله شروع میکنیم یه چند دقیقه‌ای و بعد میریم سراغ کاوش که اون دقیق‌تر اینو مطرح کرده ببینید تو خود این کتاب در واقع رساله در باره طبیعت بشر یا بشری یا آدمی تو مقدمش میگه که صفحه 13 میگه فقدان انسجام حالا همه اینا رو پشت سرمون داریم ما دکارت رو خوندیم اسپینوزا رو میشناسیم و بعد این بر لاک و بارکلی حالا هیوم اینجا وایساده در 1739 در نیمه در واقع اول قرن 18 پشتش داره تاریخ فلسفی داره پشتش در واقع پشت خودش داره و حالا قراره هیوم اینجا یه انقلابی به راه بیندازه یه اتفاق مهمی با هیوم میفته
جوری که ما جلسه بعد یه نقل قولی از کانت میخونیم که کانت صراحتاً میگه در کتاب تمهیدات اینجوری میگه، میگه از رساله های لاک و لایبنیتس و حتی از آغاز متافیزیک تا کنون هیچ اتفاقی به اندازه اتفاقی که دیوید هیوم در فلسفه رقم زده است شایان نام توجه یا تاثیرگذار نبوده است. واسه همین این اتفاق مهم اینجا داره میفته. در مقدمش هیوم میگه که فقدان انسجام در اجزا و بداهت در کلیت نظام از جمله اموری هستند که در جای جای نظام‌های مشهورترین فلاسفه یافت می‌شوند و به نظر می‌رسد که موجب بدنامی خود فلسفه نیز شده است. واچ سلبی داره. برای کشف وضعیت ناقص فعلی علوم به معرفت چندان عمیق نیاز نیست، بلکه حتی عامه مردم از همه جا بی خبر نیز به واسطه جنجالی که حکم فرماست می‌توانند قضاوت کنند که همه چیز بر وفق مراد نیست. این بوی الرحمنش بلند شده فلسفه. هیچ چیزی وجود ندارد که موضوع مناقشه نباشد و در آن موضوع خبرگان گرفتار تشدد آرا نشده باشند. پیش پا افتاده ترین مسئله توان گریز از مناقشات ما را ندارد و در غالب موارد نمیتوانیم تصمیم قطعی اتخاذ کنیم. بحث ها ابزایش یافتند، گویی همه چیز مشکوک و غیر قطعی است و در این حال این بحث ها از چنان گرمایی برخوردارند که گویی همه چیز قطعی است. یعنی هر کدوم یه موضعی میگه انگار کل چیز حقیقت نزدشون. در میان این هیاهو نه عقل بلکه لفظی را تحسین میکنه. در میدان جنگ پیروزی را نه مردان مسلح که نیزه و شمشیر را در اختیار دارند، بلکه نوازندگان طبل و شیپور به بار میآورند. خب بگه سوفسطاییان دیگه، هیجان و شیپور و ایناست، نه اونه که دستشون واقعا استدلال. یا بعد صفحه بعدش صفحه 15 میگه که زیرا حتی اگر دستیاز دیدن به حقیقت اصلا در توان آدمی باشد، به یقین باید در ژرفنای عمیق و پنهان نهفته باشد و در حالی که در این راه بهترین نوابغ با تحمل مشقت فراوان همچنان به نتیجه نرسیدند، امید دستیابی بدون زحمت به حقیقت عبث و گستاخانه خواهد. پس ببینید فضا معلومه، هیچ کس به همه تو حواس، همه مناقشات و هنوز هم کسی نرسیده و ما الان میخواییم یه ایده جدیدی رو مطرح کنیم. بعد صفحه بعدش که هم صحبت میکنم در مورد علوم یا چهار دانش، یعنی منطق، اخلاق، نقادی و سیاست. نقادی رو یه علم میدونه، یه جور دانش. و بعد میگه که بنابراین تنها گزینه مناسب برای امید به موفقیت در تحقیقات فلسفی عبارت است از دست کشیدن از روش‌های ملال‌آوری که تاکنون دنبال کردیم. به همین دلیل عنوانی که فرعی کتاب هست توش متد داره، میگه روش مشکل. ما یه سراغ روش، یه جور روش شناسی جدید میخوام ارائه بدم. الان گام اول باید روش دست بردیم و به جای آنکه خود را گهگاه به تصرف قلعه یا روستایی در سرحدات خانه سازیم، باید به پایتخت یا مرکز این علوم حمله ببریم، یعنی به خود طبیعت آدم. ما همیشه خیلی شبیه بعضی از نقد کنم این، یعنی خیلی شبیه بحثای نیچه است. وقتی نیچه هم یه دوباره این نقد رو بعداً مطرح کرد و خیلی شبیه بعضی بحثی که الان مطرح شد. ببینید ما به جای اینکه در واقع ناتوانیم از اینکه مسائل اصلی فلسفه رو حل کنیم، ولی خب نمیتونیم اعلام کنیم که ما نمیتونیم مسائل حل کنیم. میریم در مورد یک روستایی تو سرحدات بحث میکنیم، در موردش به این نتیجه میرسیم یا نمیرسیم در نهایت، ولی مسائل اصلی فلسفه همچنان حل نشده باقی مونده، پایتخت ماجرا. و هیوم میگه بریم سراغ پایتخت ماجرا. البته امروز نگاه با هیوم متفاوته. هیوم پایتخت ماجرا رو طبیعت بشر میدونه. چرا؟ چون میاندیشن بس هستن. چرا؟ چون سوبژکتیویته مدرن، چون سوژه داره حرف میزنه. اگر چنین کنیم، از آنجا که علم شناخت طبیعت آدمی در واقع سرور علوم است، در هر مورد دیگر نیز میتوانیم امید پیروزی سهل و راحت را در سر بپروریم. از این جایگاه میتوانیم فتوحات خود را به تمام آن علوم بستیم و در فراغت به کشف کاملتر آن موضوعات بپردازیم، فلان و فلان. پس میگه اینو انسان رو بشناسی، جهان رو شناختی، خدا رو شناختی، هر چی هست. یا بعد جلوتر هم میگه که تعجب برانگیز نیست که کاربرد فلسفه تجربی در مباحث اخلاقی با فاصله بیش از یک قرن بعد از کاربردان در علوم طبیعی اتفاق افتاد. یه ادعایی کرده، میگه اول علوم طبیعی پیشرفت میکنن، این ادعا رو خیلی قبول ندارم من، که من خودم برعکس میگم، ولی برای هیوم میگه بخاطر اینکه میخواد از اون ور دفاع کنه، علوم طبیعی پیشرفت میکنن بعد فلسفه به پشتوانه اونا پیشرفت میکنه. مثال میزنه، میگه مثلا چی؟ مثلا فاصله زمانی بین تالس تا سقراط رو. اول تالس فیلسوف طبیعت بود، بعد سقراط فیلسوف معنوی متافیزیکی کرد. یا مثال دیگه جالبه، میگه در میابیم که در انگلستان نیز این فاصله در رابطه با لورد بیکن و برخی فیلسوفان متأخر دیگر صادق بوده است. بیکن به مثابه دانشمند، یه جور
فیلسوف علم میدونه. و بعد اون حرف رو زده در مورد علم و اینها تو نوارقنون و بعد الان میبینیم بعد چند قرن یکی دو قرن این اتفاق افتاده. فیلسوفانی که علم طبیعت آدمی را وارد فصل جدیدی کرده و کنجکاوی عموم را برانگیختند. بنابراین شاید سایر ملل، الان یه ارق ناسیونالیستیش هم میزنه بالا. بنابراین شاید سایر ملل در زمینه شعر با ما رقابت کنند یا در سایر هنرهای دوست داشتنی از ما برتر باشند. اما پیشرفت‌ها در زمینه استدلال و فلسفه تنها از آن سرزمین مدارا و آزادی یعنی انگلستان است. دیگه به هر حال این بریتانیای بزرگ رو من این نکته رو همیشه میگم تو کلاس الان نمیخوام وارد بشیم. این همزمان با کی؟ با وقتی که داره شیفت پیدا می‌کنه استعمار از پرتغال و اسپانیا به انگلیس. این پشتوانه نظریشه. دیگه حالا کار به اونم نداره. علاقه دکتر کیخایی بود احتمال میرفت روی این صحبت می‌کرد چون اصلا روکرد در واقع ایده خود فلسفه رو بر اساس استعمار خوندن یه بحثی بود. اما این چیزی که مهمه اینه که ببین اینجا الان حالا کل این مقدمه رو میشه خون من کاری بهش ندارم چون قرضش هم نداریم کوتاه هم مثلا ببین در دقیقه معلومه آقا اوضاع خرابه ما این فلسفه دچار مشکله ولی ما یه راهی رو پیدا کردیم. ما ببین هیوم میگه دغدغه حقیقت داره اینجا میخواد علم رو یه جور فلسفه رو احیا کنه این نگاه رو داره در این که اما میبینید در مقدمه این کتاب که در واقع 8 سال 9 سال بعد نوشته شده میبینید که هیوم لحنش رادیکال تر میشه بیانش تندتر میشه و بعد یه نکات دیگه ای رو مطرح میکنه که حالا باز پیوند داره با این به عنوان در واقع آخر بحث به اینا یه اشاره الان میکنه. ببینید اول از همه کل این چیز کل این مقدمه یه جور مقدمه ضد متافیزیکه. یعنی اگه این مقدمه رو اسم هیوم یا چهار تا اسم ازش برداریم انگار در نیمه اول قرن 20 پوزیتیویست های منطقی علیه متافیزیک نوشتن خیلی شسته رفته و همین دلیل میگیم فلسفه تحلیلی ادامه سنت تجربه گرایی به این معنی توی همین در واقع بخش اولی کتاب که در اسمش هست در باب گونه های متفاوت فلسفه ببینیم مثلا یه پیشبینی میکنه ببین پیشبینی که خب غلط از آب در اومده برای خوشبختانه یه چیزی الان اینجوری نیست پیشبینی میکنه که چی تو آقا این فلسفه ها که الان هستن ارسطو و اینا همه تمام میشن به زودی اسمی از اینا باقی نمونه. ببین هنوز از نگاه تحت تاثیر نگاه بیکن دیگه. که اینا دارن میریزن اینا رو دور و اونا دانشمندان بزرگ میان روی کار مثلا. میگه شهرت سیسرون هم اکنون گسترش مییابد. اما شهرت ارسطو به کلی زائل میشود. لابرویر از دریاها میگذرد و همچنان آوازش را حفظ میکند. اما شکوه مالبرانش محدود است. حالا الان ما لابرویر رو نمیشناسیم ولی مالبرانش رو میشناسیم خلاف جهت این نظر شکوه مالبرانش محدود است به ملت خودش و به عصر خودش. ادیسون شاید با لذت خوانده شود وقتی که لاک به تمامی فراموش شد. ببینید دقیقا برعکس دیگه الان هیچکدوم اون اسما رو ما خیلی نمیشناختیم حالا سیسرون که بگیم مورخ بزرگ خودم ولی این چه نگاهی پشتشه؟ نگاه اینه فیلسوف صرف شخصیتی است که چون فرض بر آن است که نه در سود جامعه نقشی دارد و نه در لذتش معمولا فقط مقبولیت اندکی دارد. وقتی که از ارتباط با نوع بشر دور است و غرق است در اصول و مفاهیمی به همان اندازه دور از درکشان. یادآور چیه بیکن وقتی داره در مورد فیلسوفان که زنبور عسل نیستن یعنی عنکبوتن صحبت میکنه و اینا داره از دمو زنبور عسل که هم دریاها رو مینبرده یا دانشمندی که بلان میکنه و اینا میگه اینا فراموش میشن اونا میمونن. این یه جور بیانیه علیه این شکل از فلسفه. اما نکته اینه که علم رو وقتی به کار میبره ببینید میگه که علم انسانی به همین دلیل فلسفه انسانی میگه طبیعت میگوید به اشتیاقتان برای علم میدان بدهید اما بگذارید علمتان بشری باشد و چنان باشد که بتواند ارجاع مستقیمی داشته باشد به عمل و جامعه یعنی همون کاربردی و اندیشه قامز و پژوهش‌های ژرف را منع میکنم و به سختی مجازات خواهم کرد از طریق مالی خولیای فکورانه‌ای که با خود می‌آورند از طریق عدم قطعیت‌های بی‌پایانی که شما را درگیرش می‌کنند می‌خواد بگه این چیزی که فیلسوفان درگیرشن عدم قطعیت و در مالی خولیای فکر این مجازاتی که طبیعت این برای اینا بر سر اینا آورده به خاطر اینکه دارن راه اشتباه رو می‌رن این هم رفت تحلیلی من اول قرن 20 می‌زد از طریق برخورد سردی که اکتشافات ادعایی شما با آن مواجه خواهند شد در جامعه وقتی که بیان شود فیلسوف باشین اما در میان فلسفه‌تان همچنان انسان باشین. این انسان بودن اصلا مسئلهش انسان نیست. مثلا من مراد انسان بودن یعنی
در ارتباط مستقیم با جامعه انسانی، یعنی انسان‌ها، یعنی عقل سلیم. یک چیزی مفهومی که توی فلسفه تحلیل متقدم خیلی رایجه و همچنین تو فیلسوفای تجربه گرا هم رایجه، کامن سنس. در واقع دقیقاً در مقابل کل سنت فلسفه، این از افلاطون همیشه کامن سنس منفیه، عقل عرفی منفی. حالا به ترجمهش میگن کامن سنس رو به فهم مشترک، عقل مشترک. من برای کامن عرفی رو ترجیح میدم. مشترک یعنی مشترک چی؟ حالا منظور عرفی. افلاطون، ارسطو تا امروز دکارت، اسپینوزا، اینا. ولی اینجا یه فیلسوفای طرفیم که مثل بارکلی هم دیدیم، میگن آقا مردم بیشتر از شما فیلسوفا میفهمن. آقا با یکم مردم میگن آقا این مادی نیست، تا پشت صحنه واسه فیلسوف فلسفه‌شون خیلی ساده است، خیلی با عقل عرفی پیوند خورد، خیلی روشن، قابل فهم. و این سنتشون هست همچنان در انگلستان به این معنا که این فیلسوف باشن، یعنی انسان باشین به این معنا. و اینجا حملهش به متافیزیک حمله کاملا پوزیتیویستی. این مثلا میگه که حالا مفصل من نمیخوام بخونم، ولی برای شو کار صفحه 11 مثلا میگه که ضرورت کشاندن جنگ به پنهان‌ترین مخفیگاه دشمن را درک کنیم. بیهوده است امید داشتن به این که انسان‌ها در پی سرخوردگی‌های مکرر سرانجام چون این علم‌های پوچی را رها خواهند کرد و حوزه صحیح عقل بشری را کشف خواهند کرد. چرا که در کنار اینکه بسیاری اشخاص علاقه بسیار محسوسی دارند به بازگشت دائم به چنین مباحثی، میگویم که در کنار این انگیزه یأسی کور هرگز نمیتواند جای معقولی در علوم داشته باشد. ببینید دائما داره تهدید میکنه متافیزیکو به یأس کور. این ما اما که کتاب اولش هم دیدید دیگه، میگه ما مایوسیم به خاطر که این همه دست و پا زدیم به هیچ جا نرسیدیم، این همه سال گذشت هنوزم به اینجا نرسیدیم. پس اینا رو ول کنید، اینا اصلا جایی نیست که ما بخوایم بجنگیم. روش شیعه تنها شیوه آزاد کردن یک باره دانش از این سوالات غامض. خیلی یاد ویتگنشتاین متقدم میافتاد. یعنی راه اینه که این سوالا رو بذاریم کنار، چون سوالا غلطه، بجن که هی زور بزنیم در مورد جواب. تنها شیوه آزاد کردن یک باره دانش از این سوالات غامض، کاوش جدی در ماهیت فهم بشری است و نشان دادن اینکه بر مبنای تحلیلی دقیق از قوه‌ها و ظرفیتش به هیچ روی برای چنین موضوعات دور و غامضی مناسب نیست. باید به این خستگی تن دهیم تا بعد از آن همواره در آسایش زندگی کنیم. یه بار اینا رو بریزیم دور، بعد خوشبخت میشیم. ببینید اون رویکرد بیکن در مورد بت‌ها بود که بخشی از بت‌ها، بت‌های هم چیا بود دیگه، بازار بود و غار بود و اینا، قبیله بود و آخرین بوتا آخرین دسته تئاتر بود دیگه، آیدز آف تئاتر. بوتای تئاتر چی بود؟ تئاتری که برای ما ساختن، همون از فلسفه، از دین بگیر تا فلسفه، یه تئاتری که برای ما از جهان. خب این بوتا رو بریزیم دور، بعد بریم سراغ خود تجربه، خود شناخت خود. این هنوز روحیه بیکنی هست. به هر فرمانچان چی اینه که آقا ما از زمان بیکن، از قرن 17 تا الان که نیمه قرن 18 هنوز موفق نشده. دلیل چیه؟ دلیل نبود که روش ما غلط بوده یا روش بیکن غلط بود. دلیلش این بوده که ما هنوز اینا رو به اندازه کافی دور نریختیم. یعنی یه بچه سلبی رادیکالی داره، حالا میگیم آخر جلسه بعد میخونیم، یه جایی اصلا میگه که وقتی وارد کتابخونه میشیم سوالش کدوم کتاب رو باید آتش بزنیم، بعد میگه فلسفه و الهیات. خب یعنی کتاب سوزی داره تهش این رو کرد. هنوز چرا شده تا نیمه اول قرن 18، در نیمه دوم قرن 19 ما میفهمیم که با نیچه و بعد هم کیرگور، نیچه و بعد کل سنت پست مدرن، که مشکل از این نیست که ما اینا رو از کافی ننداختیم، مشکل از خود این مشی مدرن ما بوده و این همینجور رفت. پس این اما این رویکرد مدرن رو اینجا بیکن به تمامی داره و به همین دلیل بیکن رو میشه به بیان دقیق کلمه فیلسوف روشنگری به معنای انگلیسی کلمه دانست. هرچند میدونیم تو با روسو تو این روشنگری میدونیم چند تا معنی داره، هم آفپلرون تو آلمانی که فیلسوف راستینش میگیم، کانت می بحث دیگه است، ولی این جنس روشنگری، روشنگری از جنس فرانسوی لومیرا، روسو، بیشتر از روسو رادیکالتر ولتر، دیدرو، دالامبر، اینایی که حرفاشون باعث شد که شاه گردنش هم بزنن، کلیسا رو هم در واقع تعطیل کنن، اون اتفاقات بیفته. این ایده روشنگری اینجا داره به معنای انگلیسی کلمه به اوج خودش میرسه در این مقدمه پروبلماتیک هیوم و در واقع جنگ تمام عیار علیه خود فلسفه، متافیزیک به معنای دقیق کلمه. به همین معنا هیوم این دو کتاب در واقع خیلی اصلا میگن هیوم فیلسوف نیست. اگه ما بخوایم بهش میگیم فیلسوف به معنی میشه نگاتیو فیلسوفر، فیلسوف منفیه. به معنی دقیق‌تر هیوم شکاکه. و اصلا آخرین جمله این کتاب، همین کتاب اول رساله در طبیعت آدمی،
اگه بخوام به عنوان آخرین جمله امروز بخونمش، میگه آخرین جمله کتاب بعضی همین بحثا رو میکنه. من دارم از الان میگم که تکلیف روشن باشه من کجا بریم. ممکن است خود من نیز از خطای دیگران عبرت نگرفته و در آن گرفتار شده باشم، اما در اینجا در خصوص اعتراضاتی که ممکن است از آن منظر مطرح شوند هشدار میدهم و اعلان میکنم که چنان عباراتی به اجبار و به دلیل ماهیت موضوع بیان شدند و بر هیچ روحیه جذب‌گرایانه یا عقیده متکبرانه که برخواسته از قضاوت شخصی باشند دلالت ندارند. میگه من اگه خودم یه حرفای جذب می‌زدم چیکار کنم دیگه، تو این موضوع بوده. من اینها همگی گواه آنند که من هنوز چیزی جز یک شکاک نیستم. پس هیوم تکلیفش رو روشن کرد، چیزی نیست موقع به هیوم بریم نسبت بدیم شکاک کرد. هیوم شکاک مدرن، یعنی شفیل فلسفه مساوی شک. و وقتی شکاکیت رواج پیدا می‌کنه، شاید در یونان باستان دیدید، در بعض قرون وسطا و جای دیگه، یعنی فلسفه به معنی دقیق‌تر تمدن دچار تنشیه، عناصر نظام بخش، عناصر معنا بخش دچار مشکله و شکاکیت رواج پیدا می‌کنه. ما دیگه جلسه بعد خواهیم دید که شکاکیت هیوم چجوری صورت بندی میشه و اون چیزی که بهش میگه علم بشری، یعنی شناخت انسان، ذهن انسان چجوری کار می‌کنه. این خیلی صورت بندیش هم خیلی ساده و شسترفته است، مثل باکلی و لاک. چیز عجیب غریب. فقط اصولهایی که باکلی و لاک دارم های زور زدیم به زور اثبات کنیم، اینجا دیگه لزومی نداره اثبات کنیم، قبول نداره هیچ کنیم دیگه، این شکاکیت نیست. اما سخت این کار میکشه شما این شکاک رو نقد کنید دیگه، باید ببینیم به هیوم میشه چه نقدی وارد کرد. و بعد بحث رو با کانت جمع میکنیم جلسه آینده که ببینیم کانت اصلا ارزش کانت به اینه که میخواد بیاد بعد از هیوم و چگونه فلسفه رو دوباره احیا کنه بعد از این ماجرا. برای هیوم ببین شرحی خیلی کمی وجود داره. سوال فلسفه هست، اما یه شرحی هست، شرح خوبیه، مال آیر، ترجمه که نشر فارسی منتشر کرده. متأسفانه قیمتش خیلی علکی گرون بود اون کتاب، نه روش نمیشه منتشر اینا رو معرفی کنم، ولی ترجمهش بد نیست، ترجمهش خوبه و شرح آیر هم اونجوری تحلیلیای خیلی استخون داره، یه صورتبندی خیلی تحلیلی از چیز ارائه از هیوم ارائه. اون شعر خوبیه، ولی تو تاریخ فلسفه هایی که مثل امیل بریه قرن 18 یا خود کابلستون، چون کابلستون حالا تا میگن کابلستون میگن کابلستون مدت همه فقط کابلستون میخوندن، نه فقط برای کابلستون رو مسخره کردن. کابلستون جلد یکش خیلی خوبه، جلد سهش خوبه، جلد پنج تو مدرنا جلد پنجش خیلی خوبه، از پنج بعد که اصلا قابل خوندن نیست، یعنی واقعا باید بخونی، ولی جلد چهارش حالا کابلستون رو جلد پنجش اصلا بهتره، چون کابلستون خودش هم نگاه تایید تحلیلی هم داره، حالا با جلد پنجش خوب نوشته واقعا. و به همین دلیل فصل هیوم کابلستون خوبه، بریه خوبه، رادلج هم که خوب منتشر شده تجربه گرایش، اینا الان بزنه هم میرسه. ولی کتاب مستقل بخواهی معنا تو زنم فقط اون کتاب دار آیه بگیم. بسیار خوب، تا هفته آینده خیلی ممنون از شما و تا هفته آینده بتونیم بحثا رو جمع کنیم و به یه جایی برسونیم.